سعید، من اصلا باورم نمیشه. یه دفعه چی شد که بابات به این قضیه رضایت داد؟ منم سر در نیاوردم. نمیدونم یه دفعه چی شد. این خودش بود که اول مجبورم کرد طلاق نامه رو امضا کنم. خودش هم پارش کرد. نمیدونم این وسط چه اتفاقی افتاد که نظرش عوض شد. این که خیلی خوبه. خدا رو شکر کن. فکرشم نمی کردی یه روزی راضی بشه. حالا که راضی شده، برنامه چیه؟ به سنم گفتم و قراره با پدر و مادرش صحبت بکنه. بابا هم گفت فردا با همه صحبت میکنه. نمیدونم واکنش بقیه چیه. نگران نباش، اتفاق بدی نمیافته. اما این در واقع خبر خوشی برای زهرا و عمت نیست. زهرا با گذر زمان به وضعیت عادت میکنه و تا جایی که من میدونم اگر بابات راضی باشه بقیه هم راضی هن. آره، اما یه چیزی رو نمیتونم بفهمم. چرا بابا ازم خواست که از زهرا دوری بکنم؟ ممکنه از روی عصبانیت یه چیزی گفته باشه. منظور چیه؟ ببین، سنم انتخاب توه، زهرام انتخاب باباته. شاید از این قضیه پر بوده که این حرفا رو زده. شاید. اینقدر گرمه حرف زدن شدیم اصلا یادم رفت ازت بپرسم چای میخوری؟ چرا که نه؟ باشه. وقتی سعید رفت تو اتاق عمو جان خیلی مضطرب بود، اما وقتی اومد بیرون گل از گلش شکفت. چطور ممکنه بعد از طلاق دادن سنم سعید اینطوری خوشحال باشه؟ اصلا طلاق نامه به دست سنم رسیده یا نرسیده؟ بفرمایید. عمو جان شما این صدا میزدین خودم میومدم. بشین دختر، بشین. دخترم، من باید راجع به یه موضوعی باهات حرف بزنم. بفرمایید، گوش میکنم. زهرا جان، من همیشه بهترینا رو برای تو، ثریا و کوثر و سنم از خدا خواستم. آرزوم خوشبختی شماها بوده. این که خواستم تو و سعید با هم دیگه ازدواج کنید هم از روی همین نیت خیر بوده. من همیشه خیر و صلاح شما رو خواستم. فکر کردم تو هم از خانواده خودم هستی زهرا و همینجا موندگار میشی. اما آدمیزاد فقط میتونه راجع به این چیزا خیال پردازی کنه. اما تمام تصمیما از طرف خداونده. مهم نیست یه انسان چقدر بزرگ یا چقدر مهم باشه. مهم اینه که جلوی اراده خداوند ناتوان. زهرا، من همیشه فکر میکردم تو و سعید میتونین در کنار هم خوشبخت باشی، اما این اتفاق نیفتاد. زهرا دخترم، به خدا قسم میخورم من همیشه خیر شما رو خواستم، خیر همتون رو از خدا خواستم که همیشه در کنار هم خوشحال و شاد باشین، نه اینکه قصه بخورین. زهرا، خواهش میکنم منو ببخش. چی داری میگین عمو جان؟ دخترم، من فردا جلوی همه حاضر میشم و صادقانه به اشتباهی که سعید کرده و من مقصرش بودم اعتراف میکنم.
نمیدونم چه تصمیمی گرفته میشه یا چه حرفایی بهم میزنن، اما از یه چیز مطمئنم، اونم اینه که دخترم منو میبخشه. منو ببخش زهرا جان. عمو جان شما کاری نکردین که بابتش عذرخواهی کنین. کردم دخترم، کردم. من مرتکب یک گناه بزرگ شدم. من اشتباه خیلی بزرگی کردم. خواهش میکنم منو ببخش زهرا. اگه میتونی سعیدم ببخش، چون اون هیچ تقصیری نداره.